درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تیوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه این جلسه ما در قسمت دوم از فصل 5 در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه ما موضوع فرض تفکیک شخصیت. اولین فرض بنیادی که میخوایم در فصل 5 هم دیگه بررسی کنیم فرض تفکیک شخصیت که از مهمترین فرض‌های و سعی کنین که این جلسه رو خیلی با دقت ببینین، جزو مواردیه که بسیار بسیار مهمه و بسیار بسیار کاربردیه در بحث حسابداری. فرض تفکیک شخصیت. تعریف این فرض چیه؟ این فرض میگه شخصیت واحد اقتصادی ما یا واحد تجاری ما، شرکت ما، مغازه ما، فروشگاه ما و شخصیت مالک اون یا مالکینش کاملا مجزا و از یکدیگر تفکیکه. در واقع این فرض داره میگه اگه ما یه شرکت داریم، اگه یه فروشگاه داریم، اگه یه مغازه داریم، شرکتمون شرکت کوچیکیه یه شرکت بزرگیه، فرقی نداره. این شرکت، این فروشگاه ما شخصیت خودشو داره. باید اینو بپذیریم که فروشگاه ما مثل یه موجود زنده، مثل یه انسان که شخصیت مجزایی داره، فروشگاه ما هم یه شخصیت مجزا داره. حالا فرقی نداره، این میتونه یه فروشگاه شخصی کوچیک باشه یا یه شرکت سهامی بزرگ. در هر صورت هر کدوم از اینا شخصیت‌های مجزای خودشونو دارن. خب میخوام براتون یه ذره موضوع بازتر بکنم تا ملموس‌تر بشه این قضیه. یه انسانو در نظر بگیرید. این شکلی که الان براتون کشیدم مثلا یه انسانه. یه انسان یا اصلا ما خودمون در طول روز هم نه، اون برای قسمت‌های قبلی بود. ما خودمون یه سری چیزا همراه خودمون همیشه داریم. دارایی‌های خودمون رو داریم، بدهی‌های خودمون رو داریم و این دارایی‌ها و بدهی‌ها مربوط به خودمونه. مثلا مربوط به برادرمون، مربوط به خواهرمون، مربوط به دوستمون، مربوط به همکارمون نیست. ما همیشه یه سری دارایی‌ها داریم که این دارایی‌های خودمونه. یه سری بدهی‌ها داریم، بدهی‌های خودمونه و فقط هم برای خودمونه، برای شخص دیگه‌ای نیست. این فرض داره میگه اگه یه شرکت داری، اگه یه فروشگاه داری، این فروشگاه تو هم شخصیت خودشو داره، دارایی‌های خودشو داره، بدهی‌های خودشو داره. درسته تو مالک اون فروشگاهی و در نهایت بدهی‌های اون فروشگاه، یعنی تو باید بدهیاشو بدی، تو باید کار کنی، از طریق اون شرکت پول بدی به اون طلبکارا. ولی اگه بخوایم از نگاه این فرض به قضیه نگاه کنیم، شرکت تو، مغازه تو، دارایی‌ها برای خودشه، بدهی‌ها هم برای خودشه و رفتارش با تو مثل رفتار یه سرمایه‌دار یا سهامداره. یعنی تو سهامدار اون شرکتی، حالا میتونی 100% سهامشو داشته باشی، میتونی یه بخشیشو داشته باشی، ولی تو سهامدارشی، تو خود اون مجموعه نیستی. حسابداری با فرض تفکیک شخصیت اومده اینا رو جدا کرده، گفته که یه فروشگاه دارایی‌ها و بدهی‌های خودشو داره. حالا این میتونه تو حالتهای مختلف هم صدق بکنه. من فقط حالتهای مختلف رو براتون میارم که ببینید، یعنی ذهنتون بازتر بشه، دیدتون بازتر بشه. حالت بعدی اینه که ما چند نفر باشیم، یعنی چند تا مالک باشیم و یه دونه شرکت داشته باشیم. بازم فرقی نداره. ما هر کدوممون، یعنی از اون 3 نفری که الان مثلا براتون کشیدم، اینا هر کدوم دارایی‌های خودشونو دارن، بدهی‌های خودشونو دارن. این شرکتی هم که به صورت شراکتی دارن کار میکنن، اون شرکت هم خودش دارایی‌ها و بدهی‌های خودشونو داره و اصلا ربطی به اون افراد نداره. افراد در نهایت صاحب و مالک و سهامدارش هستن، ولی شرکت هم وقتی ما حساباشو میخوایم نگاه کنیم، حسابهای بدهی و دارایی اون شرکت یه حساب جداییه. هیچ وقت نمیایم حسابای اون 3 نفر رو قاطی بکنیم با حسابای اون شرکت. مثلا طرف اون بالاییه مثلا رفته یه دونه ساعت خریده و ما نمیایم دارایی اون ساعت رو بزنیم برای مثلا حسابای شرکت. اون دارایی برای خودشه. یا شرکت مثلا رفته یه دونه کامپیوتر خریده، نمیایم کامپیوتر رو تقسیم بر 3 کنیم بزنیم به حساب اون 3 نفر. کامپیوتر رو میایم به نام شرکت ثبت میکنیم.
حالت بعدی اینه که یه نفر باشه چند تا شرکت داشته باشه، بازم فرقی نداره. اینجا مثلا ما هر چند تا شرکت هم داشته باشیم، هر شرکت بدهی‌های دارایی‌های خودشو داره. حتی یه شرکت به اون یکی شرکت هم ربطی نداره. یعنی شما هر شرکتی داشته باشین، هر شرکت شخصیت مجزای خودشو داره. ما 4 تا شرکت داریم، پس 4 تا حساب شرکتی جدا، 4 تا دفتر حسابداری جدا داریم و یه دونه هم خودمونیم که باز دارایی‌های بدهی‌های خودمون رو داریم. امیدوارم حالا با این مثالا یه ذره بهتر براتون تفکیک شده باشه. ولی برای اینکه باز یه ذره عمیق‌تر بشیم روی این موضوع، بچه‌ها می‌خوایم یه ذره براتون از تجربه شخصی خودم بگم. من خب یه چند سالی هستش که تو بازار نرم افزارهای مالی فعالیت میکنم. حالا نرم افزارهای شرکتی مثل نرم افزار سپیدار یا نرم افزارهای فروشگاهی مثل نرم افزار دشت. تا دلتون بخواد خودم به صورت عملیاتی رفتم مراجعه کردم به مشتری‌ها، هنوزم این کار رو انجام میدیم. چند وقت یه بار مراجعه میکنیم به مشتریای خودمون، به کسایی که درخواست خرید دارن، مشتریانی که میخوان نرم افزار بخرن. و خب معمولاً حالا اون شرکتی‌ها به کنار، شرکتی‌ها خب حسابشون یه ذره ترتمیزتره، ولی فروشگاهی‌ها اصلاً به این فرض تفکیک شخصیت اهمیتی نمیدن. حالا نگیم اصلاً، نمیخوام با قاطعیت صحبت بکنم، ولی یه درصد قابل توجهشون اهمیت نمیدن. مثلا چرا اهمیت نمیدن؟ ببینید مثلا یه شخصی مالک یه فروشگاهه، داره کار میکنه در روز، خب یه سری خریدا داره، یه سری فروشا داره، یه سری دریافتا داره، یه سری پرداختا داره. اینا رو همه رو داره با یه حساب بانکی انجام میده. بعد از همون حساب بانکی که داره دریافت و پرداخت مغازه‌ش رو انجام میده، از همون حساب بانکی هم داره مخارج روزمره و خرجای شخصیش هم انجام میده. یعنی یه حساب بانکی ساخته، همه کاراشو داره با همون حساب هندل میکنه. خب اینجا وقتی ما میایم با مشتری جلسه میذاریم، صحبت میکنیم، متوجه این موضوع میشیم، خب در ابتدای کار که حتما بهش میگیم که این کاری که داری انجام میدی استاندارد نیست، اشتباه کاملا، و مشکلاتی که برات به وجود میاره اینه که تو هیچ وقت دیگه نمیتونی حساب کتاباتو تفکیک کنی، هیچ وقت دیگه نمیتونی مغایرتگیری بانکی انجام بدی و اصلا خلاف قوانین و استاندارد حسابداری کار تو که اومدی یه حساب بانکی ساختی به صورت مشترک، هم کار شخصی انجام میدی هم کار فروشگاهی، که معمولا هم اکثرا قبول میکنن، میگن اوکی ما خب نمیدونستیم، حالا که میخوایم نرم افزار بخریم یه ذره کارامون رو اصولی تر انجام بدیم، میایم و این فرض رو هم رعایت میکنیم، میرن یه حساب بانکی شخصی برای خودشون میسازن، یا مثلا یه دونه برای فروشگاهشون میسازن، یه دونه هم شخصی، که حالا اگه خواستن خرج شخصی انجام بدن مثلا ماهانه مبلغی رو مثلا 10 میلیون 20 میلیون 30 میلیون، حالا با توجه به اون درآمدی که فروشگاهشون داره، انتقال میدن به حساب شخصی و از حساب شخصی خرج میکنن. اینطوری دیگه دخل و خرجشون مشخصه، اون پرداختاشون اینا مشخصه. وقتی این پیشنهاد بهشون میدین، چون تا الان به ذهنشون نرسیده بوده یا اینکه به ذهنشون رسیده حوصله انجامشو نداشتن، انجام که میدن خیلی نتیجه مثبتی میگیرن، خیلی چیزا براشون تفکیک میشه، حتی توی اون بحث خرج کردنشون هم مشخص میشه که با حساب کتاب برای خرجای شخصیشون خرج بکنن و خیلی براشون جالبه. این موضوع من خیلی کم تو شرکت ها هم دیدم. البته که این که میگم شرکت، هیچ شرکتی نمیتونه در صورتی که شخص حقوقی باشه همچین کاری انجام بده، چون همون سال اول دفاترش به هم میریزه و جریمه میشه، حالا از سال بعد مجبور میشه درست بکنه. این که میگم شرکت، کسب و کارهایی که یه حالت دفتری دارن، شرکت ثبت نکردن ولی مثلا دفتری طور دارن کار میکنن و بازم اون بحث حسابداریشون ممکنه اینجوری تفکیک نشه. خیلی کم دیدم ولی خب چند موردی تجربه داشتم، رفتم و این نکات رو همیشه به مشتریان گفتیم. ولی تو کسب و کارهای فروشگاهی این خیلی زیاده. این تجربه رو خواستم بگم، اگه یه وقت رفتید حسابدار یه فروشگاه شدین، اولین قدم بیاید این حساب بانکی هاشون رو چک بکنید. در صورتی که حساب بانکی مشترک داشتن قطعاً بهشون بگید که باید این رو جدا بکنید. اگه فروشگاه زیر بار نرفت و این کار رو نکرد، من پیشنهادم اینه که اصلا کار حسابداری اون مجموعه رو به عهده نگیرین، چون شما هدف اصلیتون اینه که برین اینجا استخدام بشین، حالا هم کسب درآمد کنین، هم کسب تجربه کنین و هم یه کار اصولی رو یاد بگیرین. وقتی صاحب اون کسب و کار از همون اول سنگ بنای
فروشگاهش سنگ بنای حسابداری فروشگاهش رو داره اشتباه میذاره و حاضر نیست اینو اصلاح بکنه، خب چه کاریه که شما هم در کنار اون کار اشتباه بمونین و اصلا مسیر اصولی رو تجربه نکنین، یاد نگیرین و همینطوری با یه کار غیر اصولی بیاین بالا. پیشنهادم اینه که بهش پیشنهاد بدید حسابو عوض بکنه. اگه تفکیک کرد که خیلی عالی، اگه تفکیک نکرد اصلا همکاریتون رو ادامه ندید. برای اون بحث پیشرفت خودتون میگم، ولی باز من در جای شما، در شرایط شما نیستم، ممکنه که شما تمایل داشته باشید ادامه بدید. اینم از تجربه شخصی که خواستم بهتون بگم. یه ذره امیدوارم که براتون موضوع روشن‌تر شده باشه. اما بریم سراغ یه سری سوالات متداول. من یه سری سوالات طرح کردم به جای شما که اگه تو همچین سناریویی بودیم مثلا این اشتباهه یا درسته یا توضیحش چیه. باز شما اگه دیدین سوالی دارین براتون سوال میده حتما تو کامنت ها بنویسید. اگه یوتیوب میبینید تو بخش کامنت های یوتیوب بنویسید، اگه از سایت میبینید تو بخش کامنت های وبسایت بنویسید برام. سوال اول میگه اگه مالک کسب و کار برای امری شخصی هزینه‌ای پرداخت کرد و از ما درخواست کرد که این هزینه رو برای شرکت ثبت کنیم، آیا این هزینه صحیحه یا نه؟ میگه صاحب کسب و کاری مثلا اومد برای خودش یه هزینه مثلا تعمیر اتومبیل داد برای اتومبیل شخصی، بعد برای اینکه خب اینو ثبت بکنه تو هزینه ها و هزینه هاش بره بالا، گفتش آقا این هزینه تعمیر شخصی اتومبیل منو بیا بزن به حساب هزینه های شرکت. آیا این کار صحیحه یا نه؟ از نظر حسابداری خیر. با توجه به فرض تفکیک شخصیت، یه مالک کسب و کار و یه شرکت که خب مالک همون کسب و کاره، یعنی خود اون کسب و کاره، شخصیت مجزا دارن. درآمدها، هزینه ها، بدهی ها، اینا همش برای و دارایی ها همش برای اون شرکته و اون شخص هم برای خودش یه سری هزینه ها و درآمدها و دارایی ها و بدهی ها داره. پس با توجه به فرض تفکیک شخصیت، هزینه یه مالک کسب و کار، هزینه شخصی یه مالک کسب و کار مربوط به خود کسب و کار نمیشه و ثبت اشتباهیه. سوال دوم میگه گفتیم هر واحد اقتصادی یه شخصیت مجزا و دارای بدهی‌ها، دارایی‌ها و سرمایه‌ای خوده. این موضوع در شرکت‌های تضامنی به چه شکله؟ بچه‌ها یه قانونی ما داریم توی قانون تجارت در مورد شرکت‌های تضامنی که اومده توضیح داده مسئولیت نامحدود در بدهی‌ها دارن. حالا چه شرکت تضامنی باشه که یه دونه شریک تضامنی داشته باشه یا چند تا شریک تضامنی، هر کدوم از اینا مسئولیت نامحدود در بخش بدهی‌ها دارن. خب ببینید اینجا این قانون شرکت‌های تضامنی یه جورایی داره با فرض روبروی فرض تفکیک شخصیت قرار میگیره و ما تو فرض تفکیک شخصیت میگیم که بدهی‌های یه شرکت مربوط به اون شرکت، بدهی‌های مربوط به مالک اون شرکت بدهی خودشه. ولی استثناءً در شرکت‌های تضامنی به خاطر نوع و ساختاری که دارن در بخش بدهی‌ها، فقط هم در بخش بدهی‌ها ما این تفکیک رو نداریم. بدهی‌های یه شرکت به دلیل مسئولیت نامحدود شریک بدهی‌های خود مالک هم محسوب میشه. یعنی اگه شرکت اتفاقی براش بیفته و ورشگی هست بشه یا مثلا ببخشید من عذرخواهی میکنم صدام یه لحظه گرفت. آره اگه شرکت تضامنی ورشکست بشه، تمامی بدهی‌های اون شرکت به صورت نامحدود به اون شخص انتقال پیدا میکنه و اون شخص باید از اموال شخصی خودش بفروشه، تمام اموالش رو بده و بدهی‌های شرکت رو پاس بکنه. سوال بعدی میگه اگه مالک کسب و کار بنا به دلیل نیاز به پول داشته باشه و این پول رو از حساب شرکت برداشت کنه، باید چیکار کنیم؟ آیا این کار اشتباهه؟ آیا باید مانع برداشتش بشیم؟ خیلی سوال جالبی پرسید. میگه اگه مثلا ما حساب داریم یه جا، مدیر اومد گفتش که مدیر عامل یا صاحب اون کسب و کار اومد گفتش که من میخوام فلان چیزو بخرم، مثلا ماشین میخوام برای خودم بخرم و میخوام از حساب شرکت پول بردارم. آیا برداشت این مالک اشتباهه؟ و آیا باید مانع اون مدیره بشیم که این پولو برداره؟ خب ببینید ما که نمیتونیم مانع مدیر بشیم که پولی که برای شرکت خودش رو از حسابش برداره. ولی در کل این که از حساب شرکت پول برداره سناریوی اشتباهی نیست. یعنی میتونه خب تو هر کسب و کاری اتفاق میفته و این برداشت پوله
در صورتی که حالا خودش تک مالکی باشه که خودش برمی‌داره. اگه مثلا چند مالکی باشه امضای سهامدارای دیگه هم لازمه، رضایتشون لازمه و مشکل نداره، میتونه برداره. ولی وقتی از حساب شرکت پول برمی‌داره به شرکت بدهکار میشه. اون شرکت مثل یه شخصیت مجزا داره دیگه، مثل یه آدم میمونه. وقتی ما ازش پول میگیریم بهش بدهکار میشیم. اونجوری نیست که اون پول رو برداره و تمام و دیگه هیچ پاسخگویی نداشته باشه. باید پول رو برگشت بزنه به خود شرکت. یعنی وقتی برداشتی از سمت سهامدار اتفاق میفته به شرکت بدهکار میشن و باید پول رو حالا طی مدت زمانی برگردونن. سوال بعدی میگه حالا اگه یه کسب و کار بنا به شرایط نیاز به پول داشت باید چیکار بکنه؟ میتونه از مالک کسب و کار پول بگیره؟ خب مثل سوال قبلیه. بله میتونه. یه کسب و کار با فرض تفکیک شخصیت، خب شخصیت مجزای خودشو داره، در شرایطی میتونه بحث مالیش یه ذره ضعیف باشه، تو شرایط بحران قرار بگیره، شرایط موقتی که حالا مثلا سر یه سری اتفاقات افتاده و حساب شرکت خالی شده و الان هم باید چند تا چک و پاس بکنه. سر همین قضیه اون مالک کسب و کار میتونه از حساب شخصی خودش به حساب شرکت پول تزریق بکنه تا مشکل به صورت موقت برطرف بشه. ولی اتفاقی که میفته شرکت چون شخصیت مجزایی داره به مالک کسب و کار بدهکار میشه و این بدهی رو باید حالا طی یه موعدی به شرکت برگردونه. این که میگم طی یه موعد مشخصی، این دیگه توافقاتیه که شکل میگیره. بچه‌ها ویدیوی امروزمون تموم شد. فرض تفکیک شخصیت همین بود، یعنی خلاصش این بود که یک کسب و کار شخصیت خودشو داره، بدهی‌ها، دارایی‌ها، هزینه‌ها، درآمدهای خودشو دارن. جلسه قبل به موضوع مفاهیم اساسی حسابداری پرداختیم و جلسه بعد به فرض واحد اندازه‌گیری میپردازیم. دقت کرده باشین دیگه من جلسه قبل و اول ویدیو نمیگم، اینجا میام در کنار هم دیگه بهتون میگم، چون بعضی از دوستان گفتن که اول هر ویدیو خیلی صحبت میکنی، سریعتر برو سراغ اصل موضوع. منم به خاطر اینکه حالا دیگه یه سری از بیننده ها این نظر رو داشتن، طی همین نظر اومدم جای قسمت قبلی رو به جای اینکه اول ویدیو بگم آخرش در کنار قسمت قبلی بهتون میگم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. ازتون دعوت میکنم اگه کانال یوتیوبمون رو ندارین حتما بیاین و کانالمون رو اگه از ویدیو البته خوشتون اومد سابسکرایب کنید و از ما حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.